ساز اصلی تکون نخورده تا اون قسمتی که از خاک همینجا برداشتیم اینو ساختیم. آره بفرمایید احتیاط کنید. ببین زمینه اینجا یه ذره نمکی داره. آقا بیا بریم. این تخم گشنیز برعکس که بشه اینجا فلش و اینجوری. خسته نباشین. بسیار زیبا و خوش رنگ و سلام. رسیدی به مادر رو بسیارم خوشحال. قربون شما بفرمایید. سلامت باشید. بریم تو اینجا لباس بلوچی دیگه لباس بلوچی میپوشه. بله با پیشی نگه. آره والا این شلوار دیده مگه تو این کار خیلی راحتی. این چه جالبه. بعد اونجا چیه گل داره. این چیز بند داره دیگه لباس بلوچی. به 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 به. نون محلی خودمونو، یعنی همه چیز ارگانیک و به به به. و اینم تخم مرغ گیز و بلیز تخم مرغ معروف و اینم شیر گوسفندی. این در واقع ماست، سرشیر ماسته. اونم پنیر بوز. اینم نون محلی ما و اینم شیر. به به به. اول شیر رو میکشیم و یه تست میکنیم. بله این شیر تازه امروز. شیر صبح. آره صبح. آره. خب اینم از بهار روستای مرور که درختاش همه سبز شدن و میوه دادن و حال هوای روستا در فصل بهار. لباس اونم خوش شد. برداریم لباسه. یادت خود کجا تر شد شما نبودی. شما اون ور دوربین بودی تو سیلا. لباساش هم خودش میشوره. لباسش یه وقت بزرگ شده. بله بزرگ شده. خیلی خوب. اینا رو بذارم من فکر کنم آداب شم. لباس همین که بپوشم به آداب شم بیام. خیلی خوب آفاد. ما بعد از اون سفر 1000 کیلومتری که با هم دیگه داشتیم از جنوب اومدیم بریم یکی سر دوباره به مزرعه بزنیم. اون موقعی که اومدید فکر کنم درخت‌ها اصلا سبز نبودن. درخت‌ها آره توی زمستون بود شما اومدید. بریم یه سر بزنیم باغ یه اطراف بگردیم. آره دیگه آداب ما اینجا اینه. آداب کردن ما توی تمویه از زیاره. باغه چه سبز شد. آره دیگه حالا بهار دو
درخت انارن سبز شدن بیشتر دوباره. اناره. اون سفیده چیه؟ سفید سنجده. سنجده. بله. سنجده هم بس داره. آره سنجد، انجیر، زردآلو، توت، چیزایی که داریم اینجا اینا هستن. درختای اناری که تازه بسته. گل انار نه انار. ببین حالا کیفیت انار رو متاسفانه به خاطر این خشکسالی‌های اخیر و گرمای بیش از حد توی تابستون این انار رو اینقدر آفتاب میفته روشون داغ میشن. آره که خشک میشه متاسفانه. خب اگر یادت باشه فا جان، شما اومدی اینجا درست در همین مکان مقدس شلغم کندی برای ما. یاده؟ در مال تقریبا 4 ماه پیشه. اون موقع اون شلغم ها تموم شد و دوباره الان شده علف یونجه به اضافه دورتا دورش هم اینا آفتاب گردونن. اینا کار آبجی اکرمه و مادر و ممرز و اینا شروع کردن. اینا آفتاب گردونه. اونا هم یونجه. این یکی چغندر شده. این کارت الان چغندره. نگاه کنید اینا برگای چغندره. میبینی جعفری و گشنیز و شوید و چغندرم داره و آره اونم یکی مزرعه، یه چشمه آبیه که مزرعه، اونم مال همسایه‌مون اونجاست. آره چشمه خیلی کوچیکی داره. اومدن بچه‌ای که اهل معماری بودن و اینا تقریبا 24-5 نفر بودن تو 2 تا تور 4 روز اومدن اون ساخته شد. بعد اون یکی هم دیگه تکمیل شد کم کم که داره همونجوری کارگاهی داره میره جلو. اون الان کوچیکه. چیز دستکند تو زمینه. اون یکی کوچیکه نداره. دستکنده که ما گفتم اینه. ببینید ابرخشت یا سوپر ادوب که مرحوم خلیلی به اصطلاح تقریبا مبتکرش بود و نشون داد و شناسوند به مردم، میشه گفت بهترین موضوعش تقریبا چیزیه که من خودم با وجود اینکه حالا اینم کارگاهی ساخته شده و تقریبا 2 سالم هست همینجوری زیر بارون مونده ببینیم چه عکس العملی داره. الان من خودم اینو بهتر از همه دوست دارم. چرا؟ چون تقریبا همه چیزایی که مد نظر مرحوم خلیلی بود توش اجرا شده. ببین ما از خاک همینجا برداشتیم اینو ساختیم. آره این خاکیه که همینجا ما اینجا دستکندی کندیم. ما 2 تا دستکند داشتیم اگه دیده باشید که یکی سنگیه بود اون پایین، یکی هم این وره. این یکی من خودم کندم به همون سبک که دوباره شروع کردم کندن. یکی که فراموش نکنیم ما چجوری با بزرگامون رو زندگی میکردن که کندنش هم حداقل تمرین کنیم. خاکی که از تو دل زمین کندیم آوردیم بیرون با هم دیگه بریم ببینیم. ما دوباره ریختیم اینجا و شروع کردیم دوباره با همون خاک اینجا ساختن. پس این بهترین به قول معروف کانسپتیه که ما این ساز رو اینجا ساختیم. آره بفرمایید احتیاط کنید. آره کاهاییه که میاریم برای کارگر. بفرمایید. آره اینجا باد یه خورده خاکا و کاها رو آورده پایین. الان میایین پایین ببینید دما چجوری تغییر میکنه تو همین چند تا قدم. آره چند تا پله داره کلا، مثلا 2 4 6 8 10 هوا خنک شد. آره 10 تا پله تقریبا 30 سانتی میایم ما پایین 25 سانتی و اینجا مثلا قشنگ شاید بشه بگفت 7-8 درجه اختلاف دما داریم که البته اختلاف دمای ما مال اینه که دمای اینجا ثابته، دمای بیرونه که هی متغیر. آره اینجا هم ثابت میمونه. آفرین. تو زمستونا گرمه همین دماست، تو تابستون هم همین دماست. پس ما وقتی که میایم اینجا یه هوای مطبوعی رو داریم. خیلی نیاز به صرف انرژی نداره برای اینکه بتونیم این دما رو طوری کار بکنیم که قابل چیز باشه. اون سفیده آهکی بوده؟ ببین زمینه اینجا یه ذره نمکی داره، چون بالا دستش مثلا یه ذره بالاترم ما درخت داریم. یه وقتایی که اونجا آبیاریش زیاد باشه یه نم رطوبتی داده به زمین که البته اون درخت‌ها باید توی آبیاریشون دقت بکنیم به اندازه بخورن. من چند متر داخل زمین؟ ما یعنی اگه سقفمون رو بخوایم حساب بکنیم یه چیزی گرده خاکی که روی سقف این سقف ما نزدیم روی این به اصطلاح این فضایی که ایجاد شده تقریبا 2 متر کلفتی است تا به اصطلاح برسیم به سطح زمین. یعنی ما 2 متر اومدیم زیر زمین. بله الان این کف اینجا تقریبا 3.5 متر
با کف همون آره آره یعنی کف کف اینجا 3 متر و نیم تا سطح زمین هست. تقریبا 1.5 1.70 تاش تا سقفی که ایجاد شده، بقیهش گرده خاکیه که بوده و ما فقط این فضای دستکن رو زیر اینجا ما از هر چهار طرف از هر این شعاع دایره کاملا داخل زمین است. بله دیگه کاملا داخل زمین و یکی هم فقط ورودی داره، اصلا خروجی چیزی هم نداره. قدیم یه بار دیگه فکر کنم گفتم براتون، ما همینجا توی این ورودی اینجا یه آتیشی درست می‌کردن، یه جای آتیشی بود که همینجا پخت و پزاشون انجام میشد، دودم همینجا میچرخید و اینجا رو دود میگرفت ولی میچرخید تهویهش انجام میشد. دیگه فکر کنم آماده است احتیاج به خود فقط باید آره یه ترتمیزی بشه و پلار هم درست بکنیم ان شاءالله یکی از فضای اقامتی ما میشه همین که البته اگر بشه باید داستانشو براتون بگم. داستان داره؟ بفرمایید. بله کوچیکرم ندیدیم. کوچیکم بریم داخلش ببینیم. بله البته اون کاری انجام نشده، در حد همین کاری که بچه‌ها توی همون 2 تا دوره 4 روزه نه اونم یه مقدار خاک همینجا کنده شده و پایین رفته، یه مقدار خاک همینجا، یه مقدار دیگه خاک بهش اضافه کردیم. آره یه مثلا در حد 50 60 سانتی متر رفتیم پایین، یه دو تا سه تا پله میخوره. ببینید بچه‌ها که همون روز که کار کردیم همین کارگل هم زدن روش، هم بیرون هم داخل و همینجوری مونده. اونم تو فضای تقریبا 4 سال ازش میگذره، برای اینکه چون فضای کارگاهی بود. ادامه کارم دیگه حالا اگر یه وقتی حس حالی بود و ادامه دادیم این کار رو. این در واقع خودش یه اتاقه. بله دیگه یک فضای اقامت. با اینکه والا زیر زمین نرفته ولی اینا خنکه نسبت. بله خب این کلفت دیواراشون خاکه، کلفتش هم یه به 40 سانتی متر تقریبا. این نمیذاره به اصطلاح خیلی تبادل حرارت و انرژی اتفاق بیفته توش. یه دمایی خیلی مثلا روز مثلا تو فضای دیگه اگر باشیم توی فضای اتاق آجوری باشیم، سیمانی باشیم، 1 ساعت روز بیاد بالا داخل هم گرم میشه، ولی اینجا مثلا 4-5 ساعت طول میکشه تا این تبادل حرارت اتفاق بیفته. بله اینم خاک از همون سبک سوپرادو. اینا سقفای اینجا رو میتونید ببینید، این اجرا شده اینجا، بقیه‌اش هم همینطوری بوده که اندود شده. نگاه کنید که مثلا اگر بخوایم مقاومتش هم ببینیم، نگاه کنید این یه خشتی که موقعی که کوبیده میشه به این مقاومت در میاد. نگاه کنید چیز فوق‌العاده‌ای. میخوای بریم خود ساز اصلی رو کجا فعلا؟ ساز اصلی تکون نخورده تا اون قسمتی که داخلش یه نقاشی تذیب زده بودیم و اینا بچه‌ها تو اون دوره کارگاه همونطوریه. حالا میگم این کارا رو من گذاشتم اگه زمانی دوباره راه افتاد دوباره به صورت کارگاهی ادامه بدیم. آقا بیا بریم. یه فکری به نار بکنیم اول، بعد بریم سراغ گپ و گفت. خب این برگ مو، برگ انگور میخوایم دلمه درست. برگ مو برای دلمه. اینا برگای تازه سوز شده، برگ نازکه هنوز. آره نازک لطیفه. اینا الان میخواد بشه خوشای انگور. اونا کن الان تو این وضعیت هنوز برگا تازه هم میشه یه سری برگاش پاک کرد و
Come on. این سبزی ها چیه کاشی؟ ریحون، تربچه، بله. شایی، شویج. همش تو این سبده؟ بله همه چی سبد. آه، اینم گوله. این گل شمدانیه. بله. یعنی اینو اینجا یک کوچولو برسن تو میکنید تو باغچه بله میذارید؟ بله دوباره رژیم میکنم و تو باغچه جابجایش میکنم باغچه میشونه. تو باغچه میشونه. بله. دستت درد نکنه. سر شما درد نکنه. پرا میشوی مشاولو دیگه اعدام میکنم. من فقط تا همین جاش بلدم. بیا اینجا. حالا این بخشی از داستانیه. داستان ادامه داره. آها. و آره این حضرات هم تشریف دارن اینجا. اینا هم داره ادامه آماده میشه شالا بیابان برگا دیگه. دلمه رنگا رنگ دیگه. برگ داریم، دلمه بادمجون، گوجه. اسم غذا هست دلمه. بعد این دلمه‌ای که تو جای مختلف میسازن متریالش فرق میکنه یا نه؟ تقریبا مشترکه دیگه. فقط یه ذره حالا شاید طعم یده‌ای، سبزیجاتی دیگه تو هر منطقه یه چیزی بهش اضافه میشه. آره. نه بذار. نه بیا بریم چی میخوای بچینی. خب هنوز کم داره یه چیزایی. یه سری سبزیجاته. بریم یه چیزی سبزیجاتش هم بچینیم بیایم. نه باخش خودشونه. یالا خوب هستی؟ سلام چه خبر مرزا؟ خوبی سالمی؟ چه خبر ماشالله؟ داری حاصل جمع کنی؟ برداشت حاصل. خیلی خوب. خب کدومش؟ شویدو زماها شویده و شوید و گش نیست. این گش نیزه اینا بگی گل کردم بچینم یا نه؟ هیچ اشکال نداره. اینا هم شویده. اینم بچینم باید پاک کن. آره. چه شبیه همه. شویدش هم میکنی حالا؟ دیگه اصل شویده دو اصل سبزی شویده دو گش. خیلی آره سبزی که کود شیمیایی نخورده باشه اینقدر رشد نمکن او درشت و بزرگ و خوشگل نیست. آره ولی محصول ارگانیک ممکنه قیافه نداشته باشه. عطر بوی حتی بوشو الان داریم ما میزه اصلا دستمون به به عطر بوی علفای هرز میاد توش. خوب این شوی رو داشت شوی چشم بیشتر داشته باشه میشه.
چون اینا اومدیم دیدیم. آفرین، جالب میشه. خوب کاشتی. آقا بریم اینم بشوریم بیاریم اینجا، به اینا اضافه شد و میریم اون یکیه رو ببینیم. بریم. اون دستگرده گفتید فکر کنم قدیمی‌تر باشه. بله اونا 200 سال پیش. حالا میریم خشتاشو ببینیم، خشتایی که برای سقف ورودی زدن. اونا دیگه کار بابا بزرگه. تقریبا 90 سال پیش اونا درست شدن. بله ما بهش میگیم مرد خونه. ببین شما سقف رو بگیرید، این قسمت ما آجر رو بهش اضافه کردیم پوشیدیم، ولی این تهش که میای نگاه کنید اینا خشته کار بابا بزرگه. خشته دیگه کار بابا بزرگه. اینا هم کار باده که آورده پایین، ما نبودیم این مدت. بفرمایید. ببین این زمانی که کندمه شده اینجا میکندن خوردن به این سنگه، رسیدن به این خوردن به این سنگه دیگه، این کف رو نشده ببری پهن‌ترش کنی اینجا رو، از این رد شدن. دوبلکس شده. آره یعنی یه رو من قشنگ ما میگیم تقا. آره یه ما میگیم به قول معروف تقا، یا یعنی ما قشنگ بگیریم اینجا یه آره ورود یه کف پایین‌تره، اینجا آره اینجا دوباره اصلا میبینی یه پله. آره یه سن زده شده. آره اینجا میاد بالا یه سن به قول شما. آره جالبه. آره و برای خوابیدن تخشاره. یه طراحی محیط دیگه. این که 90 سال پیش ساخته شده بس، یعنی همون موقع استفاده می شده. بله استفاده می شده دقیقاً، محل زندگی بوده. میگم اینا حالا ما توی تغییرات و اینا اصلا کلا جای آتیشتونش و اینا رو به هم زدیم و یه مقدارم البته من اینجا رو از سقفش هم برداشتم، چون سقفش هم پایین بود، سقفش هم تا اینجا بیشتر نبود. سقف همین می‌خواستم، سقف‌ها رو زیاد بالا نمی‌گرفتن. نه سقف‌ها خیلی پایین بود. بعد مثلا خروجی دودش راحت تر بود دیگه، جمع نمیشد اینجا بمونه، همون فضای گرم و کندنش هم سخت بود دیگه. الان فکر کن شما مثلا همین یه تیکه سقفی که من بردم بالاتر، چون بالاخره گردشگرا که میان سختشونه یه ذره، ما گفتیم حالا یه ذره براشون راحت تر بکنیم کار رو. خود همین یه کامیون خاک داشت، مثلا فکر تو بکنی اینو ببری بالا، خب اون موقع هم سخت بود اون ابزارای. آره خب بسیار عالی. خواهش. خروجی هم در واقع باید قشنگ ادای احترام کنی بریم. آره دیگه قشنگ. سرتون رو بیاریم کنیم آقا. خب بریم بیرون. بریم رفتن. یعنی میای بیرون واقعا کاملا هوا تغییر میکنه. بله. ما توی همچین فضایی باغ و گل و اینورم طبیعی. خیلی خوب. سری قبل اگه خاطرت باشه یه برنامه داشتیم ما که آرت رزیدنسی و یه سری دوستایی بودن که هنرمند بودن اینجا. یه دوستی داشتیم که آیدین جاش الان خالیه. آره روی این رخ داشت کار میکرد و کارش دیگه تمام شده. رستم. ای کاش آدما به سختی و سفتی این چوب بودن و حتی سنگ و اینقدر زود فرسوده نمیشدن. کار دسته آقای دین فکر کنم خیلی بیشتر از ما قراره بمونه اینجا. بفرم. تا این یادگاری همون گروهیه که کار میکردیم، گروه آنسو. بچه موزیسین هست
و معمار توی اون تور 2 روزه که میگم. ببینید ابرخشتا چه شکلی بودن، این بزرگه این شکلی بوده، هنوز تکمیل نشده بوده که ما اونو شروع کردیم برای این گروه و این یادگاری اوناست. عکس دوباره برداشتن آوردن که آره و موند. این کل این بچه‌ای که اینجا هستن معمار، پزشک، استاد دانشگاه، پیمانکار، اصلا یه تیپ واقعا خیلی آره. و جالبه که هیچ کدوم هم نمیشناختن، اصلا در حد مثلا هر کدوم 2 نفر 3 نفر رو میشناختن، هم دیگه معرفی کرده بودن و این گروه شکل گرفت. این یادگاری هم از همونو عکس گرفتن. خدا بیامرزه عمه که وقتی بود عمه رو باب آره. این یادگاری 2 تا فرانسویامونه که با یه گوشی گرفتیم، بچه فرانسه بودن اومدن روی همون تخت جلو اتاق شما نشستن صبحونه می‌خوردن. آره حالا برنج خیس شده و ماش و عدس پخته شده. ماش و عدس. بعضی دوست دارن دپه بریزن. هم ماش هم عدسه. هم ماش و عدس با هم دیگه قاطی. بعضی هم عدس خالی نیم پز می‌کنیم، برنج هم خیس می‌کنیم. ماش عدس نیم پز میشه، برنج هم فقط فعلا خیس کردیم. بریم برای قسمت گوشی گوشیشو برده برو. آخه خدا شکر. خورد کردن سبزی به روش سنتی. سبزی سرخ میشه. زیادم درش بودش رو نداری بودش رو نداری. زاغ درست کردیم به پیاز رو مایزه بکنیم و ترکیب بدیم. ما فعلا تا اینجا به قول معروف مواد لازم آماده کردیم. برای شروع باید از پیاز داغ شروع کنیم. خب اینم گوجه. این بادمجون شد و دلمه ها، جفت دلمه ها و گوجه، اینا رو داخلشون خالی کردیم برای در واقع پر کردن. سیب زمینی هم داخلش خالی میکنیم؟ یعنی اونجا که بتونم خالی میکنم. یعنی به صورتی در میاری که داخلش بشه پر کرد. جالب بود. سیب زمینی رو ندیده بودم.
خورده سخت تر از اون ولی با قاشق فکر کنم بهتر میشه، حالا یک کم مقدار. من الان نمیفهمم اینو میخوای چیکار کنی؟ اینم کلم برگ. اینو کلم برگاشو برگ. جدا کنیم. بله برای که کاسه‌ای در میاد رو اینا که کاسه‌ای در میکنه اینا هم پر میشن. اینا رو پر میشن. بله اینا هم میشن برای پس بنابراین باید کلم برگ باشه. کلمه چی باشه؟ کلم برگ. کلم برگ. یه کلم پیچ میگن بهش. کلم پیش یا هم کلم برگ. هم که یعنی روشو نگه می‌دارین که برای گذاشتن بله باشه. دوباره بعدش اینا همش به سر جای خودش. اینا که جدا کرده هر بودیم کدوم میاد سر جای خودش میاد. اندازه اینه. میاد سر جای خودش. فلفل سبز. وقتی پر کردیم دوباره بعدش میتونید استفاده کنید. بله برای پر کردن. خب میریم برای سرخ کردن پیاز. روغن گفتی پر داشته باشه اکرم. خب باشه خیلی دیگه میکنم. روغن دنبه دو کون شطور. دکان شطوره آره دنبه و کون شطور. دنبه و روغن. دیگه نمیشه با دست هم زنی. آره. چاره نداره. چاره نه مثل بعضی ها میگن که آقا با قاشق برید با فلان دست نه مجبوری میگه. نه دیدم الان دیگه مجبورم نه باشید کنیم. قبلا هم معرفی کردیم سفال میگو. بله این طرح لوگوی ثبت شده خورشید خانم مثل مال سفال می بوده طرح دائمیه رو همین سفال می چرا؟ آماده کن ما اگه رو بگار جنبه مثلا دیگه داریم یه شد داریم خب الان بریزم کنم این گوش کنیم. این خیسته چی شما؟ زیره خود بهتره. خب پیاز که یکم سرخ شد ادویه میزنیم. بله ادویهش چیه اول جان؟ زردچوبه. زردچوبه به مقدار لازم. فلفل سیاه. یه شیز و زیر این سابیره و ادویه مخصوص. گشنیز و زیر و ادویه مخصوص. این چیه میکنیم؟ این زیر سیاه مال همین کوه خودمون. زیر سیاه باید برای چیز کوبیده بشه له بشه. خب اون نیازم در اونجا بودیم رو پاک کنی نکنیم رنگ تغییر میکنه. نه نه ترسیدیم برای 20-30 نفر غذا نگید نمکش خیلی دقیقا این سوال ایجاد میشه که این همه نمک این در واقع مایه‌ایه برای غذای 20 نفر. پیمونه برنجش 7 تا پیمونه. آره پیمونه برنجش هم 7 تا. در واقع این غذا میتونه 20 نفر رو سرویس کنه. این تخم گشنیزه. من کم که آبیشن هم میخوام بهش بزنم. آبیشن هم اضافه میکنیم. گل آبیشن چه شبه آقا همین رو بکنیم لای نیست. به
نمک بهش زیاده فقط نمک بسیار. این کارو میکنیم که کسی ناخونک نزنه. خب سبزی ها اضافه میشدش. کاشکی یه چیزایی که تفت داده بودیم آقاسی یارو با روغنش میگفتنه داریم اینجا میگفتنه. زرشک هم بهش اضافه میشه به محتویات دلمه. اینو کاتش اشکال نداره پخت نباید بشه میدونی فقط کاتشه پخت نباید بشه سرخ هم نباید بشه. زرشک اضافه کردیم و برنج خیس شده. اختلاف نظر آشپزامون سر جای ظرفه. من گفتم کوچیک ظرفه. کوچیک ظرفه. باید میگن که نه کافیه باید یه تفت بخوره چون باید یه تفت بخوره دیگه. بله اون باید تو خود دلما تو برگ ما پخته شه بشه با هم همش پخته. مزه اصلی مرغ پیاز داغه با سبزیش که ببینیم مزه‌ش رو به اینا بده. بله مزه‌ش رو به اینا بده. برای کار هم زدن خود بیشتر میشه. این کدو کسی استفاده نکرده ما الان استفاده می‌کنیم. یعنی اونم تو غذا استفاده میشه؟ بله الان استفاده می‌کنیم. همین جالب. کدوی چیه؟ کدو تنبل. کدو تنبل. کدو حلوایی هم بهش میگیم. کدو حلوایی هم بهش میگیم. این رو ما میایم باز میکنیم. اینجا که خالیه رو باش کار داریم. این رو میتونیم بعداً استفاده کنیم. برش بزنیم برای تهدیگ برنج. ماکارونی. این رو اینجا استفاده کنیم. برای تهدیگ استفاده کردن. بله. برای آش هم استفاده میکنیم. ولی این رو برای الان خالی میکنیم توش رو برای دلمه. 1000 محتوا شد. 1000 محتوا شد. یعنی یه دلمه کامل از تمام سبزیجات و سیفیجات. فقط تخماش بیاد بیرون کافیه دیگه خالیش نمیکنیم. خب چون خود کدو هم خوشمزه میشه. خوشمزه میشه. ببین با این برگا هزاران کار میشه کرد. ای بابا آقا ناخونک زد. اکرم خانم ناخونک زد. دیگه هستم با ببینم چه مزه‌ای میده. همیشه چون بله ایشون چون وردست آشپزن میتونن تست کنن. سرآشپز اجازه داده. اما خب شروع نشده باشه. برگ انگور رو وقتی میخوایم دلمه بپزیم برگ انگور اینم ساقه کنی جامعه زنی وقتی میچینیم این رو اینجا استفاده میکنیم. اول پایه قرار میدیم ولی یه دونه هم برگ کوچیک میذاریم روش که اون دنبو داشته باشه که اینم داشته باشه. اینم داشته بله. این رو اینجا استفاده میکنیم. بعد برعکسش میکنیم. برعکس که بشه اینجا داخلش اینجوری اینجوری و در آخر بله بسیار زیبا و عالی. این میشه خب موادی که میخوام داخل بادمجون بریزیم بادمجون که از قبل خالی کردیم بله مواد رو میریزیم داخلش. یه دو تنبه آقا که تو تنبله
میذاریم یک ردیف از بردمون میچینیم دلمه، روش سیب زمینی میذاریم و گوجه. این الان داریم گوجه رو پر میکنیم. ببینید چقدر زیبا. بعد گوجه یه درم داره، ببینید درش هم چقدر زیبا. اتفاق نیفته. آره. بعد فلفل دلمه ای خراب کرده؟ بلدم نه بلدم میشون. بلده. فلفل دلمه رو هم پر میکنیم. بله. اینم در بادم شد. آها این کلاهک اصلی رو گذاشتیم. میتونیم با یکی خیلال دندون چیزی هم بزنیم که بچسبه. بهش وصل بشه، ولی این چون ایستاده است مشکلی نداره. بله. خب الان دلمه قرمز فلفل رو گرفتیم، بگیریم بازم. این برگ کلم. این برگ کلم، طریقه پر کردن برگ کلم که یکم در واقع برگاش زخیم و سفته. خب اول این سر سیتش رو میریم پایین. بله. این دو طرف رو تا میزنیم، بعد این سمت رو میریم و اینو میشه با خلال دندون گره کرد، با میشه بله. خلال دندون بهش زد و ولی برعکس هم میشه کرد. برعکسش هم که بذاریم نمیشه. مادر شما نبودید، ما دیگه اکرم خانم داره دلمه درست میکنه. بله دلمه مخصوص اینجا بله. و محتویات هم پر شد. چه جالب. اون کدو و بادمجون و اون کدوه جالب بود برای من کدو رو ندیده بودم. بله. کدو رو سیب زمینی هم باشه. سیب زمینی هم ندیده بودم. سیب آره. زمینی اینا درست میکنن. اکرم ماشاءالله هنرمنده. دختر بعد ما داره. به به. خدا حفظش کنه. خدا حفظش کنه ان شاءالله. سلامت. درست کنم نه درسته عالیه. اون دفعه آبگوشت خمیر درست کردیم، خیلی مورد توجه قرار گرفت. این دفعه دلمه منحصر به فرده دیگه. این دلمه رو من به این کاملی جای دیگه ندیده بودم. اینجوری که مواد داخل فلفل خالی نشه. که میشه. اینا میشه همینجوری کنیم. خب ما رفتیم برای دیگه دوم. آدم زنی. ببینیم که این درختی رو مخوره بریم. بریم ببینیم چه خبره. نصف قابلمه باید آب باشه چون محتویت داره، کنم میاد بالا دیگه. آب باید جوش باشه. بله این برگا رو جمع بکنه دیگه، برگا باز نمیشه. خود رنگش هم عوض شد، پخته شد میبینیم. آره. یعنی آبی که باید اضافه کنیم باید آب جوش باشه که این برگا رو جمع کنه و نذاره از هم جدا بشن. ببین اون دوریوی چیزی بیا روی یوگه من شستم اینو بذاریم روش باز نمیشه. باز نمیشه؟ نه در کار در کچی نیفته تو. من فکر کنم بسته شد. خوبه تا نصف رسی داره. خوبه. یعنی این قابلمه باشه تقریبا بیش از نصفی تا اینجا باید آب باشه. تقریبا تا اینجا بله. درشو میذاریم و خب چقدر زمان میبره تا حدودا 1 ساعت و نیم میشه. 1 ساعت و نیم دیگه حتما میخواد. 1 ساعت و نیم باید بجوشه.
تا آبش تموم بشه دیگه، کامل آب تموم بشه که مثل بیرنج که تموم میشه. زیرش هم کم میکنیم که جوش که اومد یه سری به جوشه، جوش که اومد بخار زد بالا دیگه باید در حالت دم کردن. بسیار. من خیلی چیزا بلدم. بله. فقط انجام نمیدم. فقط انجام نمیدم. زیرش باید زیاد باشه. این آبی که ریختیم یه غل بخوره، بخار که زد بالا زیرش کم میکنیم، 1 ساعت و نیمه دیگه آماده میشه. ببینیم چی شده. خب اینم از درخت نخلمون که هم کود حیوانی زده بهش، هم داریم آب میدیم. در کنار این دیوار این چیه؟ اینم ما در واقع سازه اونجا داریم. آره اینجا هم اتاقیه که این فضای نامنظمی هم داره. همینو سقفشو با خشت زدم آوردم بالا پارسال. اینا همش خشته. خشت خامه. بله خشت خشت هم خامه. همینجا تهیه شد. همینجا زدیم خشتش. پایه رو سنگ گرفتیم، بله دیوارش سنگ، بالا هم با خشت. بالاش هم با خشت. و اینا کم کم همشون حالا سر فرصت و با هزینه فرصت باید تبدیل به یک اقامتگاه یا اتاق یا چیز بشه. خب ببینیم به کجا رسید غذامون. به چه بویی هم باید میاد. خب این همون چیه؟ این روب اناره خودمونه. روب انار خودمونیه. باقی هم اینجا، یعنی روب انار هم اضافه میکنیم بهش. بله این رو باید با عنوان چاشنی رو بهش اضافه کنم. یعنی دیگه 20 ساعت نیم ساعتی که مونده بشه. حالا 40 دقیقه الان پخت شده. 40 دقیقه است که پخته شده و الان هم دیگه پخته است. فقط باید آبش تمام بشه. روب انار بهش اضافه میکنیم دقایق آخر. چاشنی دستشه یعنی من خونده طاقت ندارم همیشه. تا کار کنید. من بچه بودم بزرگ شدم. خب از بچگی بزرگ شدم. حالا ما این که از بچگی بزرگ میشن بچه دیدی طاقت ندارم. ببخشید شده؟ ببینم که یه تست کنیم. خب اکرم خانم که از بچگی بزرگ شدم. شما میکشم واسه نه من آماده بشه. باید بفرکم از باید بزرگتر بشه. آره آماده نشد. تست کنیم چون همون از بچگی بزرگ شدیم. خب چه بابا اشکال نداره میمونه تا آبش بشه. دقیقا فکر کنم همون 1 ساعت و نیم که گفتیم. چون الان 1 ساعتش رفته. مثلا کودو داره سیستمی داره اینا باید بخته بشن اینا همشون. آره فقط اگر برگرد دور بشه زودتر بخته. ولی چون کودو نداره حتما باید بشه. ما اینو برای تست انتخاب کردیم ببینید یه چیزی زیبا و خواستنی میشه. آره اینجوری مثلا تستم اینجوریه. صدادار اینم صدادار میخورم. سپون ببینم میشه. آره میشه. آره داغم. خسته نباشین. بسیار زیبا و خوش رنگ و سلامت باشی. لذیذ. اینم از سفره سنتی ما و این دلمه مخصوص و فرمانده. سلام. زنده باشی. خب اگه چقدر زیبا هم تزیین کردید. اینا از برگ خود انگوره. کدوه میره وسط. بله این کدوه ببرم برش بزنم برای. آره میخوایم برش بزنیم. کدوه که داخلش هم بزنیم. این دلمه دیگه این دلمه کامله دیگه و ما همش دلمه رو فقط برگ مو اینا دیده بودم. خب این کدوه اینطوری شد. اون کلم بقیه آشنا اون کلم و بادمجونم دیده بودن، کلم رو ندیده بودن. کلم شد مثل سمبوسه شده. به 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 به.
فکر دونه ای اگر خواسته باشید. ولی دلمه میدونی با چطور بخورم؟ چطور؟ ببین باشه و چنگ گلون و مسئله بود دلمه کامل. این درسته. نه واقعا هم درست بود. خجالت نکشید دیگه دلم میمونه.